مهمان امروز من یک روزنامه‌نگار جنجالی است. البته فقط هم روزنامه‌نگار نبوده، او سالها مورد اعتماد رهبری جمهوری اسلامی یعنی علی خامنه‌ای بوده که به قول خودش او را مثل پسرش دوست داشته و مورد حمایت قرار میداده. مهمان امروز برنامه من اما امروز به اپوزیسیون پیوسته. از او میپرسم پس از شکایت یک فرد که معلوم نیست آقا بوده یا خانم و سلسله جنبان مقابله با صدور ویزای شما در کانادا بوده، چه اتفاقی برای ویزای شما افتاده و چرا همسر شما نتونست از دبی سوار هواپیما بشه در فرانکفورت عوض کنه و در کالگاری به شما ملحق شود؟ از او میپرسم آیا در کانادا خواهد ماند یا به ایران باز خواهد گشت؟ بینندگان عزیز ولتاژ، درست حدس زدید. مهمان امروز من کسی نیست جز مهدی نصیری. قبل از اینکه مهمان برنامه رو روی خط بیارم از شما میخوام که اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید این کارو بکنید، اون زنگوله کنارش هم بزنید که از برنامه‌های بعدی مطلع بشین. در عین حال فایل صوتی برنامه روی کانال تلگرام ولتاژ برای دوستان ایران که ممکن است مهارت اینترنت داشته باشن در کانال تلگرام ولتاژ قابل دسترسی است. شادی امین هستم، مهمان برنامه رو خط میارم و سوالات این هفته ولتاژ رو با او در میون میذارم. خوش آمدید. خب ایشون اومدند روی خط هستن، میبینم که مسائل امنیتی رو هم رعایت کردند، هم پشت صحنه رو پوشوندن و هم حواسشون هست که احیانا چیزی از وسایل خونه دیده نشه، همه چی خوب هست. صدای من رو دوستان دارن؟ بله صدای شما رو داریم. یه لحظه اجازه بدین، به شما هم میرسم. موهاتون رو صاف کنین، حالا اگه یه آبی هم برین بزنین بهش بد نمیشه. عالی. فقط خوشحال شدم دیدم مثل سعید بشیرتاش ایشون پایین تنه فکر کنم یه پیژامه پوشیده بود، فکر کردم عادت همه شونه، ایشون فرق داشت. خب برگشتید آقای نصیری، یه دقیقه بشینید من توضیحات اولیه رو بدم در رابطه با صحبتاتون، بعد به شما میرسیم. خب آقای نصیری، شما در اردیبهشت 1403 برای دیدن پسرتون که در کانادا زندگی میکنه تصمیم گرفتید که به کانادا برید. آقای نصیری توضیح میده که پسرش محمد در آسوشیتد پرس کار میکرده، البته ایشون این زبان انگلیسی خونده در دانشگاه علامه، از اونجا تحصیلاتش رو تموم کرده و بعد میاد البته به خاطر تجربه کاریش در کار خبرنگاری سر از آسوشیتد پرس در میاره و بعد بنا به دلایلی که ایشون توضیح میدن تصمیم میگیره که به کشور دیگه‌ای بره برای زندگی. ببینیم خودش در مورد این موضوع چی میگه. خب محمدم از این بابت که فکر میکرد زندگی در ایران مشکلاتی داره و چالش هایی داره و او مثلا ترجیح میداد که در یک فضای کم استرس‌تر و راحت‌تر و مناسبتر و اینکه آینده روشن باشه و اینکه چی خواهد شد زندگی کنه، در هر صورت میاد کانادا، مهاجرت میکنه به کانادا. ایشون میاد کانادا و بعد اونجا کار میکنه و همه اینها، این قضیه مربوط به حدود 4-5 سال پیش. ایشون میگه من راستش فکر کردم که خب این که زبان انگلیسی خونده چجوری سابقه کار روزنامه نگاری داشته؟ وقتی یکم بررسی کردیم دیدیم که ایشون در شبکه اطلاع رسانی نفت و انرژی شانا کار میکرده. محمد
نصیری بر اساس صفحه لینکدین خودش که بیوگرافیشو گوشته که کجا کار میکرده، در شانا کار میکرده. شانا چی است؟ شانا شبکه اطلاع رسانی نفت و انرژی هست که متعلق به وزارت نفت است. مدتیشون تو شانا به عنوان ادیتور و مترجم مشغول کار بوده. حالا چی شد که اونجا که کارگیر آورد؟ یکم که بیشتر تفحص کنیم میبینیم که سردبیر شبکه اطلاع رسانی نفت و انرژی که منصوب شده در اسفند 1387 کسی نیست جز فهیمه مزینانی. این خانم مزینانی، فهیمه مزینانی که حدس میشه زد که با فرشته مزینانی همسر مهدی نصیری احتمالاً خواهرن، باید اینو بیان توضیح بدن، باعث میشه که محمد جان اونجا کارگیر بیارن. نه فکر کنین رانتی بوده، پارتی بازی بوده، اصلا محمد اصلا یک آدم با استعدادیه. میره زبان انگلیسی میخونه، بعد یهو از تو شرکت نفت تو شانا سر در میاره. این سوال رو با مهدی نصیری در میون میذارم. آقای نصیری، سوالی که برای خیلی ها مطرحه اینه که آیا ممکنه این آقا محمد میشه جزو آقازاده ها حسابش کرد؟ محمد نه فیلتر فروشی میکنه در کانادا، نه کمپانی نفت فروشی داره مثل خیلی از کارهای سیاه و زشتی که آقازادگان جمهوری اسلامی دارن در کانادا و برخی از کشورهای دیگه انجام میدن. دقت کردین؟ ایشون نه فیلتر فروشی میکنه نه کارهای زشت دیگه که بقیه آقازاده میکنن. این آقازاده فرق داره. خب آقای نصیری، ما باور کردیم که پسر شما از هیچ رانتی استفاده نکرده، آقازاده نیست، خیلی تلاشگره و همه اینها. برای تست صداقت شما من یک سوال دارم. چه زمانی و چرا شما شعار یا موضوع از تاجزاده تا شاهزاده رو مطرح کردین؟ میشه برای بینندگان ولتاژ یه توضیح در این رابطه بدین؟ خب سفر اول پارسال ما اومدیم کانادا. در سفر اول خیلی از دوستان میدونن که من همون روزهای اول که رسیدم ایده از تاجزاده تا شاهزاده مطرح کردم. یعنی شما در اردیبهشت 1403 که اومدین برای بار اول کانادا، اولین بار بود که ایده از تاجزاده تا شاهزاده مطرح میشد. آیا اگر بدونید که ما باز سندی داریم که نشون میده شما در این مورد دروغ میگید، زبونم لال، اشتباه میکنید، آیا باز هم روی این حرفتون باقی میمونید؟ متوجه شدیم که شما یک سندروم دروغگویی دارید، برای اینکه من این سند رو الان ارائه میدم و نشون میدم که اولین بار موضوع از تاجزاده تا شاهزاده از سوی رضا علیجانی، اصلاح طلب معروف که معرف حضور همتون هست، مطرح شده. هر سال 1401 تأکید میکنم قبل از قتل ژینا امینی این مصاحبه انجام شده. در اونجا اوست که ببینید چی میگه. ما نیاز داریم معتدلین همه جناح از تاجزاده تا شاهزاده. متوجه شدیم، تکرار میکنیم، شاید عده‌ای بگن صداگذاری شده، برای همین میریم روی یک برنامه دیگه که ایشون در اونجا هم به این بحث میپردازه. یعنی 1 سال و 9 ماه قبل از اینکه مهدی نصیری پاش به خارج از کشور برسه، و البته من از این حرکت میکنم که مهدی نصیری آنقدر سیاسی بوده که این بحث ها رو به خصوص از سوی این افراد دنبال کنه. ببینید به خصوص اسم دقیقاً 2 طیفی میان که ایشون هم امروز بهشون ابراز علاقه و دائم داره ازشون حرف میزنه. ببینید چی میگه در برنامه دیگری آقای رضا علیجانی. نیاز به یک همسویی و همصدایی هم داریم در یک افق بسیار گسترده. من در همین اخیراً در پرگار BBC گفتم از تاجزاده تا شاهزاده. خب آقای نصیری، از این امتحان شما بدجوری مردود بیرون اومدید.
دوستان عزیز متوجه شدیم که از تاجزاده تا شاهزاده برای اولین بار به فاصله 1 سال و 9 ماه قبل از اینکه مهدی نصیری بگه بارها و بارها تکرار شده. اما میدونید که آقای نصیری سال آپریل سال 2024 یک بار از ایران خارج شدند، یعنی اردیبهشت 1403 به کانادا رفت و بعد به ایران برگشت بعد از مصاحبه‌ای که اینجا کرد و ترویج همین شعار از شاهزاده تا تاجزاده و رفت به ایران. من میدونم که میدونید که بسیاری در چنین مواقعی میگن مگه میشه کسی بیاد این حرفا رو بزنه بعدم برگرده ایران و نگیرنش. آقای نصیری به ما بگین که چرا واقعا با وجود این مسئولیت‌های شما در 4 دهه پس از انقلاب سال 57 و همکاری با رژیم جنایت باید به شما اعتماد کنیم؟ مردم واقعا حق دارن به کسانی که از جمهوری اسلامی جدا میشن، حالا کسانی که موقعی مسئولیتی داشتن مثل من، به راحتی و به سادگی باور نکنن که واقعا این ریزش و این جدا شدن صادقانه است. مثلا آیا هماهنگی در کار نیست؟ این سوال کاملا منطقیه. اما خب معنی این مسئله نباید این باشه که کسانی که جدا میشن ما به نحو مطلق بدبین باشیم و همیشه مشکوک باشیم. نه، فرمول کار اینه که اگر کسی جدا میشه ما باید نگاه کنیم ببینیم برآیند فعالیت‌های او به نفع جمهوری اسلامی است یا به نفع ایران یا به نفع اپوزیسیونه. این بهترین ملاک. اجازه بدین آقای نصیری، در واقع شما میگین که اگه کسی ریزش کرد معیار این که بپذیریمش اینه که در واقع بالانس فعالیتش به نفع جمهوری اسلامی باشه یا به ضرر. اولا ما از کجا میدونیم چه کارایی داره به نفع جمهوری اسلامی میکنه پشت صحنه؟ مثلا من چه میدونم، شما حالا 2 مصاحبه هم میکنی، شاید کارهای دیگه هم میکنی، من چه میدونم که بخوام قضاوت کنم؟ زبونم لال، من کی هستم؟ اما این معیاری که شما میذاری که هر کی بیاد خیلی بیشتر فعالیت کنه علیه جمهوری اسلامی و خودشو نشون بده و اینا، این دیگه پاکه، این معیار خوبی نیست. چون خیلی همین الان هم میگن شاید این آقای نصیری، ببخشید حتما خودتونم خوندین، ما که نمیخوایم قضاوت کنیم، که این آقای نصیری اصلا فرستاده است. خب من در این مورد واقعا یاد این میفتم که برای این میگم معیار شما معیار درستی نیست، دارم صادقانه میگم، ما دوستانه میگم، خواهرانه میگم، نمیدونم به چه زبونی بگم. این که نمیشه که هر کی جدا شده از حاکمیت بعد از سالها کشتار بیاد یه جا بولدوزر بشه کار کنه مثل صادق بیگدلی، بعد بپذیریم بگیم نه این چون خیلی کار میکنه و خیلی فعاله این واقعا بریده، این امکان نداره صادراتی باشه. شیرین نجفی چی بود؟ کوچیکشه، در ابعاد کوچیکشه. مگه بقیه موارد چی بوده؟ ها؟ یعنی به نظر شما معیار این قضیه اگه این باشه، شما رو یاد این نمیندازه که این پلیسا هستن اینجا توی این باندای قاچاق و اینا همیشه یه آدمایی رو پلیس مخفی میفرستن توی اون جمعا و باندا، اول به عنوان قاچاقچی میره، بعد خوب کار میکنه، بعد خوب میفروشه، بعد چون خیلی کارش خوبه هی میره بالا، کم کم میشه مسئول این شعبه اون شعبه، اینا میرسه بالا تا ساختار این باندو بتونه شناسایی کنه. اینا دستور دارن که در هیچ جایی اجازه ندارن مگه بهشون گفته شه از دفاع از اونا و همراه بودن با اونا دست بکشن. میگن کلی ما کار کردیم تا تونستی برسی به اونجا، به اون باند نزدیک شی. معلومه که نباید لو بری، بیشتر از خود اونا باید انگیزه نشون بدی در مقابله با پلیس. آقای نصیری شما 2 فیلم پلیسی هم میدیدی، چنین استدلالی رو نمی آوردی، استدلال خوبی نیست. بعدم معیارایی که شما میگی بیشتر اگه خودت صابخونه باشی همچی که سری رو راه نمیدی. جالبه، برای هم دارین تبلیغ میکنین راحت، هر کی اومد بپذیرین، ما به خدا اعتماد داریم، ما اینو داریم، ما اونو داریم. نه، اتفاقا در چنین شرایط اساسی
علاوه بر حالا موضوع پاسخگویی، شک احساسی انقلابی است. شما گفتین که مشکوک نباشیم. سوال من اینه آقای مهدی نصیری که اگر بخوایم یه ملاکی برای اینکه بتونیم بفهمیم که واقعا کسایی که سالیان سال به معنای واقعی کلمه دست تو خون مردم داشتن، به شکل‌های مختلف، با کلمه، با نوشته، با کلام، با گفتار یا با دست، پنجه و کشتار مستقیم، اگر بخوایم فکر کنیم که مردم حق دارن ملاک هایی برای پذیرش اینا بذارن، این ملاک ها از لحاظ شما چیه؟ شما که خودت یکی از همین آدم ها هستی. صادقانه داره فعالیت میکنه یا صادقانه نیست. ما دیگه ملاک و معیار دیگری واقعا برای اینکه به نحو 100% بفهمیم یک کسی با جمهوری اسلامی هست یا نیست این وجود نداره. بهترین ملاک اونه. ضمن این آقای نصیری، اینجوری که شما دارین میگین در واقع بیان حقیقت و روشن کردن تمام حقایق سالهایی که اون فرد مسئولیت داشته و نقش داشته در یک سری تصمیم گیری ها، در یک سری پیشبرد سیاست ها، در یک سری نشست ها، در یک سری دیدارهای خصوصی با کسانی که امروز همچنان دست در دستگاه جنایت دارن، این حقایق رو لازم نیست بگه. معیار دیگه ای نداریم. درست فهمیدم؟ حالا شما فرض کنید اصلا یک کسی از جمهوری اسلامی جدا نشده. مثال میخوام بزنم. از روز اول علیه فاجعه 57 بوده، بعد در یه مقطعی تغییر مسیر میده، بعد در یه مقطعی مواضعی میگیره، موضعی میگیره که این موضع و مواضع بگیم عجب این که برآیندش به نفع جمهوری اسلامیه که مثلا تمام تیرهاش را به سمت شاهزاده هدف میگیره. خیلی عجیبه. در واقع آقای نصیری شما دارین میگین اگه کسی 46 سال علیه جمهوری اسلامی مبارزه کرده، امروز تشخیص میده که یک جریان فاشیستی هست، یک جریانی هست داره میاد که تمام دستاوردهایی که این مبارزه دستاورد داشته به سرنگونی منجر نشده، همه دستاوردهای زیادی داشته، داره تمام اینها له میشه و ممکن است ایران دوباره سالهای بسیار تاریکی رو تجربه بکنه اگر این جریان قدرت بگیره. جنبش مردمی که داره میره جمهوری اسلامی رو سرنگون کنه تضعیف میشه با این گفتمان. اگه بیاد و علیه شاهزاده حرف بزنه، به نظر شما برایندش به نفع جمهوری اسلامیه. اما اگه کسی 46 سال با دستگاه جنایت همکاری کنه، ولی اون سال آخر بیاد و بگه جاوید شاه یا بیاد و بپیونده به اینها، این موقعیت بسیار ضد جمهوری اسلامی تری رو شما برش قائلین، مبارز تری رو برش قائلین. درست فهمیدم دیگه؟ میشه تو این مورد یکم توضیح بدین؟ 47 سال اپوزیسیون بوده، فعالیت رسانه‌ای کرده، مثلا علیه جمهوری اسلامی. الان دشمن اصلی و دشمن شماره یکی شده شاهزاده. خب حالا این ما با او باید مرزبندی کنیم. یعنی میخوام بگم که مسئله اصلی نیست که طرف آدم جمهوری، ایشون میخواد با کسایی که علیه رضا پهلوی و سامانش می نویسن یا حرف میزنن باشون مرزبندی کنه، چون معتقد اینها به نفع جمهوری اسلامی کار میکنن. درست فهمیدم آقای نصیری؟ یعنی ببخشید دوستان، من بعضی وقتا واقعا نیاز به کمک فکری شما دارم. من نمیدونم شما که این چیزا رو میشنوین چی فکر میکنین، با دقت که گوش میدین اون وقت چی فکر میکنین. و خیلی خوبه که ما آقای نصیری اینجا داریم که از خودش دفاع کنه. اجازه بدین من سوال بعدی ما از ایشون بکنم. خب حالا شما اومدین
کانادا و یه سری سر در آوردین از کانادا، یه سری ایرانیان فهمیدن که شما میخواین اونجا از مزایایی استفاده کنید که در تمام این سالها بسیاری از کسانی که در دوره زمامداری شما نه تنها از اون محروم بودن بلکه آسیب هم دیدن. آیا فکر نمی کنین حق اونهاست که به شما بگن اول بگو چه کردی و بعد بیا از مزایایی که اینجا هست استفاده کن؟ حدود حالا مثلا این ماجرا فکر میکنم از 2 ماه پیش شروع شد، یعنی بعد از یه ماه خورده‌ای که من اومده بودم کانادا، با این جریان مواجه شدم. دیدم کسانی در کانادا عمدتاً در شهر تورنتو شروع کردن طرح این مبحث که فلانی مهدی نصیری از مقامات بالای جمهوری اسلامی بوده و در کانادا چه میکنن. ببینید کانادا، دولت کانادا، پارلمان کانادا یه مصوبه‌ای داره، میگه که کسانی که از سال 2003 به بعد اگر در نظام جمهوری اسلامی مسئولیت و مقام. ببخشید قبل از اینکه ادامه بدین اول بگم که این مصوبه دولت نیست، بعدا من این قانون رو توضیح میدم. بفرمایید. ببخشید قطعتون کردم. بالایی داشته باشن اونها حق ورود به کانادا و اقامت در کانادا رو ندارن. یه چنین مصوبه‌ای کسانی رفتن توی برخی از رسانه‌های کانادا مطرح کردن، احتمالاً نامه‌نگاری کردن با اداره مهاجرت کانادا که بله خلاصه چه نشسته اید که مهدی نصیری که از مقامات عالی و بالای جمهوری اسلامی بوده است الان در کاناداست و قانون شما داره نقض میشه. من فقط برای اینکه بینندگان عزیز ولتاژ بدونن این قانون چیه، در نوامبر سال 2022 یعنی در 1401 چند ماه بعد از قتل ژینا امینی و آغاز جنبش زن زندگی آزادی، وزیر امنیت عمومی کانادا اومد و اعلام کرد که رژیم جمهوری اسلامی رو یک رژیم تروریستی میدونه و هر کسی که از آبان 98 به این سو جزو مقامات ارشد سینیور آفیسر مقامات ارشد نظام جمهوری اسلامی باشه حق گرفتن ویزا نخواهد داشت و اگر ویزایی براش صادر شده باشه این ویزا لغو خواهد شد. داشته باشین در اون تاریخ هنوز برگشته به اینکه تا چه سالی از مقامات جمهوری اسلامی باشن تا آبان 98، یعنی 3 سال قبل از اون. سال 2024 نوامبر 2024 مجددا این قانون از سوی همین وزیر بروز میشه و زمان شمولیت اون به عقب برمیگرده و میشه کسانی که از سال 2003 یعنی از زمانی که زیبا یا زهرا کاظمی خبرنگار ایرانی کانادایی در ایران زندانی شد و توسط سعید مرتضوی بازجویی و به قتل رسید برمیگردونه به اون تاریخ و میگه کسانی که از 2003 یا همون سال 82 در جمهوری اسلامی دارای از مقامات ارشد بودن حق گرفتن ویزا یا اومدن به مملکت ما رو ندارن، برین یه جا دیگه. این قانون آقای نصیری به همین دلیله که شما قبل از 24 موفق میشید ویزا بگیرید، چون شما از 2019 به این ور مقام بالای دولتی نداشتید. لااقل ما اطلاعاتمون اینه یا خودتون ادعا میکنید. اما زمانی که مجددا وارد کانادا شدید این قانون باید اجرا میشد، باید مجددا پرونده شما بررسی میشد و این کار نشده. در واقع شما از یک عقوبتی جستید. همین سادگی. قوانین اینجا برای این نوشته نمیشه که نگاش بکنن، برای اینه که اجرا هم بشه. دلیل داشته که دولت کانادا جمهوری اسلامی یه
نظام تروریستی خونده. فعالیت همه اون تبعیدیانی که شما امروز از دستشون عصبانی هستید. درست آقای نصیری؟ این قانونی است که امروز تمام کسانی رو که از مقامات بالا بودن، حالا این مقامات بالا کیه؟ اگه به قوانین کانادا رجوع بکنین مقامات ارشد رو توضیح میده، میگه اگر دسته‌بندی مقامات رو شما فرضاً بگیرید که از خدمه پایین ترین خدمه دولت یا نظام تا بالاترینش رو شما 100 فرض کنید، آنهایی که از 50 به بالا در این ردبندی ها حضور داشتن، به نظر شما نماینده ولی فقیه در امارات، حتی معاون فرهنگیش یه بالاتر از ایشون هم بوده، جزو مقامات عالی رتبه هست؟ یا مثلا نماینده ولی فقیه در شورای سیاستگذاری ائمه جمعه در سراسر کشور؟ یا شغل‌های دیگه‌ای که فقط با تایید خامنه‌ای تونسته دووم پیدا بکنه، حتی انتشار روزنامه صبح. 300,000 تومان جریمه نقدی کردن، یه شماره هم صبح تعطیل کردن. این جریمه فردا یا همون روز که حکم اعلام شد عصرش از دفتر آقای خامنه‌ای زنگ زدن، گفتن آقای خامنه‌ای گفته این جریمه شما من میدم، این 300,000 تومان من میدم. یعنی این روزنامه انقدر در خدمت دستگاه بوده آقای نصیری که اصلا جز شغلای دولتی شما هم تازه حساب نمیشه، که وقتی جریمتون میکنه دادگاه یه جریمه کوچیکی میکنه برای اینکه یه اختلاف رو با چند وزیر و غیره حل کنه، 300,000 تومان شما رو در اون تاریخ، البته اول دهه 70 داریم حرفشو میزنیم، جریمه میشین، خامنه‌ای زنگ میزنه به شما اطلاع میدن از دفترش که آقا میپردازه. حالا کی رانت خوره؟ کی فاند خوره؟ فاند بیت رهبری که میریختنش تو کیهان، یا فاندی که میریختنش تو صبح، یا خرج رفت و آمد و بقیه ماجرا. چون در این مصاحبه شما هیچ جایی اشاره نکردید به رابطتون با آقای خامنه‌ای، بعدم یه جایی شما راجع به علی خامنه‌ای و رابطتون حرف میزنید که به نظر من خیلی احساسی و خوب بیانش کردین. اگه اجازه بدین من اون تیکه رو پخش بکنم با هم ببینیم. آقای خامنه‌ای گفت که الان اینقدر از تو پیش مسئولین تعریف کنم، من تعریف کردم، آقای اجازه اونجا گفتشون شاهده، هر مسئولی میخواد علیه تو حرف بزنه که علی بچه من داره حرف بزنه. آخه دقت کردین همینجوری جالبه ها، ولی من جای مجتبی بودم حسودی میشد واقعا. این علاقه علی خامنه‌ای به ایشون خیلی خیلی واقعا جالبه و البته بی حساب هم نبوده. ایشون بالاخره خودشو نشون داده بوده، ایشون نشون داده بوده که وفاداره. حالا مجتبی میخواد ناراحت بشه، میخواد حسودیش بشه، حق با علی خامنه‌ای که مهدی نصیری رو این چنین دوست بداره. دوست داشتنی هم هست نه؟ گوگولیه. من میخوام ازتون بپرسم که این جماعتی که علیه شما دستشون در نکنه البته اعتراض کردن و غیره، آیا رهبر هم داشتن یا یه پراکنده بودن؟ آخرم نفهمیدیم کی بود. این برای ما توضیح بدین خیلی ممنون میشه. بعد از این حالا کمپین بود، هر چی که بود، فردی بود یا گروهی، ولی حالا سلسله جنبانش به حد مشخص شد دیگه، خودشون اعلام کردن که سلسله جنبان قضیه کی هست. آقای نصیری اجازه بدین، چون هنوز شما هم متوجه نشدین که این سلسله جنبان کی هست، من فقط برای دوستانی که نمیدونن سلسله جنبان چی میشه رفتم و در دهخدا گشتم، در لغتنامه دهخدا و در آوردم که سلسله جنبان یعنی چی و به این برخوردم که سلسله جنبان یعنی حرکت کننده، آغازگر. در متون عرفانی البته به شیخ طریقت هم میگن یا به اصطلاح قطب سلسله. و خب شما خیلی علاقه دارین که به خاطر اون جنبانش و اینا فکر میکنین مردان هوادارتون رو خیلی جذب میکنین با این واژه. سلسله جنبان اتفاقا واژه خیلی سنگینی هست. کسی که یک سلسله رو میتونه
تکان بدهه و به همین دلیل فکر میکنم بهتره همین بگین سرشون یا اون کسی که کارو به آخر رسون یا هر چیز دیگه ای و واژه سلسله جنبان رو اگر دارید منفی استفاده میکنید حداقل این معنا رو نمیده. خب من اجازه بدین ازتون بپرسم که خب حالا همه این اتفاق افتاد، این سلسله جنبان و غیره کاراشونو کردن، چه اتفاقی برای شما افتاد؟ اونجا کسی با شما تماس گرفت، اتفاقی افتاد؟ میشه لطفا توضیح بدین؟ عرض کنم که اداره مهاجرت من خواست و رفتیم اونجا صحبت کردیم، گفتن که شما از مقامات بالای جمهوری اسلامی بودید از سال 2003 به بعد، چه مقاماتی داشتید، چه مسئولیتایی داشتید؟ من توضیح دادم که از سال 2001 تا 2005 من در شورای سیاستگذاری ائمه جمعه کشور مسئولیت معاونت سیاسی داشتم به مدت 4 سال. 4 سال هم بعدش رفتم در نمایندگی رهبری در کشور امارات، اونجا معاونت فرهنگی بوده. خب معاونت فرهنگی یعنی چی آقای نصیری؟ یکی از کارهایی که اون دفتر انجام میداد این بود که برای ایرانیان مقیم امارات نشریه فارسی منتشر میکرد که ابتداً یه نشریه بود، من رفتم 2 تا نشریه نسیم برای بزرگسالان و یه نسیم برای نوجوانان. کل محتوای این نشریه غیر سیاسی بود، مطالب فرهنگی اجتماعی. عرض کنم که مثلا فرض کنید طنز، حکایت، یه چیز متنوعی که برای ایرانیان مقیم جذاب باشه. من چنین مسئولیتی داشتم. خب حالا این مسئولیت رو داشتین، شما به اون افسر اداره مهاجرت که شما رو صدا کرده بود، بالاخره وقتی بهش میگین که شما مسئول دادن نشریه در یه رژیمی که اینا تروریستی میدوننش در امارات، شما رفتین نشریه میدین زیر نظر ولی فقیه برای ایرانیان اونجا، نه یکی 2 تا در دانشگاه و مدرسه توزیع میکنین، چجوری به اون افسر سعی کردین روشن کنین، حالا ماسمالی نمیخوام بگم، یا ببرین زیر فرش، چجوری قانعش کنین که این مقام بالایی نبوده؟ ممنون میشم استدلالاتون رو در این رابطه برای بینندگان ما بازگو کنین. اون افسر اداره مهاجرت داشت واکاوی میکرد ببینید که مسئولیت من در اونجا چقدر مهم بوده، آیا مسئولیت بالایی داشتم یا نداشتم. از من سوال کرد که شما اونجا چند تا کارمند داشتید؟ گفتم که هیچی، یه منشی من داشتم، اونم مشترک بود بین چند نفر، چون نشریه عمدتاً کارش یا استفاده از آرشیو بود، مطالب خوبی بود که حالا مطالب فرهنگی و اجتماعی که توی نشریات ایران منتشر میشد، یا بعضی از مطالب مثلا سفارش داده میشد به برخی از نویسندگان در ایران، اون انجام میداد. آره گفتم یک کارمند، یک منشی با من همراهی میکرد، اونم منشی چند نفر. یعنی در واقع یه مقدار کم کردین ابعاد کارتون رو، درسته؟ چون حالا اینکه یک کسی مثلا مدیر چقدر زیر دست داره یکی از ملاک‌های و معیارهای شناخت مسئولیت باز. در واقع این باعث شد که شما بگین که یه اتاق کوچولی بود، یه منشی کوچولی بود، همه شریکی تو این اتاق میشستیم کار می‌کردیم، همه شریکی به این منشی کار میگفتیم و اینا، که اون افسر اداره مهاجرت کانادا واقعا دلش سوخت به خاطر امکاناتی که بیت رهبری در اختیار شما نمیگذاشته، علی‌رغم اینکه شما رو مثل پسرش دوست داشته و به همه مسئولین هم سفارش شما رو میکرده، در این مورد حتی میتونیم بگیم اجحافم میکرده و من اینجا پشت شما هستم که 2 تا نشریه میدادین و یه منشی داشتین که چند نفر دیگه هم تازه شریک بودن و اصلا خیلی واقعا انصاف نیست برای 400,000 نفر نشریه بدی بعد یه بودجه درست حسابی در اختیارتون نذارن. من جای شما بودم همون موقع اینا رو به دادگاه میکشوندم. حالا شما این کار نبودی، اما کسای دیگه دارن این کار برای شما میکنن. ادامه بدیم که من سوال دیگه هم دارم. شما علاوه بر این مسئولیت
معاونت سیاسی شورای سیاستگذاری ائمه جمعه هم داشتین. در اون مورد مشخصا من علاقمندم بدونم که چه کاری دقیقا اونجا میکردید شما؟ کارمندی در واقع کردن، مثل همه کسانی که کارمندن و فرض کنید که حقوقشون رو نمیگیره، گذران زندگیشون به اون کار کارمندیشون مثلا وابسته است. عمدتاً کارمند این گونه‌ای بود و هیچ وقت نقش تعیین کننده نداشتن، حتی در وقتی که معاون سیاسی تشکیلات ائمه جمعه بوده. حتی اونجا هم عمده کار رسانه‌ای بود و چند نشریه داخلی برای امامان جمعه منتشر می‌شد. شما نشریه داخلی امامان جمعه رو تهیه میکردین که در واقع سیاست امامان جمعه رو بهشون یادآوری کنین، براشون تعیین کنین. البته معاونت سیاسی بودین، احتمالاً بازم یه منشی مشترک داشتین با تمام امامان جمعه و یعنی واقعا اونجا هم به شما نرسیدن، اینا رو هم به مسئول اداره کانادا گفتین. ولی ادامه بدین من قطعتون نکنم. حالا اینکه مسئولیت معاونت سیاسی تشکیلات ائمه جمعه مقام بالا محسوب می شود یا نمی شود ممکنه اختلاف نظر باشه. قطعا آقای نصیری، چون منم داشتم اتفاقا به همین فکر می‌کردم که وقتی شما میگین بولتن داخلی میدادین برای شورای سیاستگذاری ائمه جمعه، یعنی در واقع باید تعیین سیاست میکردین دیگه. به قول خودتون برای تمام ستادهای نماز جمعه میرفته، بعد شما اطلاعات محرمانه رو میداشتین، میدونستین داره در درون دولت چی میگذره، بیرونش چی میگه، سیاست بعدی چیه، کجا چه اعتراضات شده، چند تا دستگیر شده، چقدر امکان وسعت گرفتنش هست، کجا قراره اعدام کنن، حالا بعد آمادگی ذهنی تو جامعه ایجاد شه، کجا میخوان گرون کنن، کجا چی میخوان ممنوع کنن، همه اینا رو شما میدونستیم و بر اساس اون خط میدادین به ائمه جمعه، تعیین سیاست میکردین. مثلا چه میدونم فلان سازمان سیاسی در کردستان یا در خارج از کشور، حالا اون موقع به خصوص تون دوره شما مسئله مجاهدین که در لب مرز بودن خیلی مطرح بوده، احتمالا شما بارها و بارها روی کرده این ائمه جمعه رو تعیین کردین و براشون سیاست روشن کردین در تمام این سالهایی که مسئولیت داشتین که چه بگویند و چجوری مردم رو تحریک بکنن. در واقع شما متون تبلیغ سیاسی و دفاعی از عملکرد جمهوری اسلامی رو، از جنایاتش رو در اون سالها به عهده داشتین، از توجیه گرونی گرفته تا بقیه چیزها، تا طرحهای شکست خورده حاکمیت. اینا همه وظیفه پیشبردش با تحریک جمعیت نمازگزار توسط ائمه جمعه بوده. شما اون کاره بودین. میشه لطفاً بگین که در مورد این قضیه به اون افسر اداره مهاجرت کانادا چی گفتین تا بتونین یکم براش بی اهمیتش کنین؟ چون اونا چه میدونن نماز جمعه چیه، چه میدونن چه ارگان سرکوبی است که خمینی میگفت نماز جمعه پایه نظامه. اونجا چی گفتی برادر من؟ ممکنه بنده استدلال کنم مقام بالایی نیست، دولت کانادا، دادگاه کانادا ممکنه استدلالش این باشه که نه این مقام بالاست، مدیر بالا محسوب میشه. باز اونجا این ببخشید قطعتون کنم، این دادگاهی که میگین در واقع دادگاهی است که شما اپیل کردین یا اعتراض زدین به این در واقع لغو ویزاتون و حالا قراره اونجا رسیدگی بشه که بفهمن که شما مقام بالا بودین یا نه؟ افسر از من سوال کرد که شما در اون تشکیلات چند تا زیر دست داشتید؟ گفتم 3 تا، یه منشی و 2 نفر کارشناس رسانه‌ای. خب الان حضور شما که این در واقع اونجا هم دوباره با همین یه منشی و کوچیک بودن تشکیلات اشاره کردین، نه مؤثر بودن و ایناش. خیلی خوبه خوب تلاش کردین هم از خودتون دفاع کنین، ولی شک دارم که این دفاعیات باعث بشه ویزای شما رو برگردون. حالا من سوال دارم ازتون که
موضوع در واقع پروندهتون الان در کجاست؟ یعنی دقیقاً پرونده در چه جایی قرار داره؟ این گفتگوها بین بنده و افسر مسئول پرونده من در اداره مهاجرت کانادا صورت گرفت. مسئله به اینجا منجر شد که موضوع بره در دادگاه و دادگاه بالاخره تشخیص بده که آیا من مسئولیت بالایی در جمهوری اسلامی داشتم یا نداشتم. این دو تا مسئولیتی که توضیح دادم آیا مسئولیت بالا محسوب میشه یا نمیشه، این دادگاه باید تشخیص بده. چه موقعی دقیقاً چه اتفاقی افتاد؟ ببینید، حالا فرض بگیرید اگر از سال 2003 به بعد من مسئولیت و مدیریت بالایی در جمهوری اسلامی داشتم، من مشخصاً از سال 1398 الان به مدت بیش از 6 سال هست که دارم با جمهوری اسلامی مبارزه میکنم، دارم روشنگری میکنم. واقعا من این شجاعت شما رو تحسین میکنم، ولی اینجا دارین میگین از سال 98 شما دارین علیه جمهوری اسلامی و مشخصا شخص رهبری خامنه‌ای مبارزه میکنین. درست فهمیدم؟ فعالیت رسانه‌ای دارم میکنم. فعالیت رسانه‌ای. تمام مقالات و نوشته‌ها و ویدئوهای من عمدش اصل جمهوری اسلامی را، رأس جمهوری اسلامی را نشانه گرفته. آقای نصیری، اگر ما به اسنادی دست پیدا کنیم که نشون میده شما در پاییز 98 همچنان سنگ جمهوری اسلامی رو اتفاقا خیلی حاد و فعال به سینه میزدید، در مورد این سند چی میگین؟ این سند نشون میده، بذارین خودش رو نشون بدیم. خود سند رو نشون بدیم. آره بذارین نشون بدیم. ولی برای کسایی که شاید لازم اول بدونن چی قراره ببینن، میگم که این کنفرانسی است به نام کنفرانس افق نو که آقای طالبزاده که معرف حضورتون هستن با کاترین شکتم هم رابطه داشتن و ایشونو آوردن به ایران. ایشون از این فستیوال‌های منطقه‌ای و اینا خیلی برگزار میکرد علیه اسرائیل برای جبهه مقاومت به نفع حوثی ها و بقیه در واقع سیاست رژیم در منطقه و تمام سیاست لشکرکشی سپاه قدس و غیره باید توی این کنفرانس ها تشریح می شده و جلب حمایت بین‌المللی رو برمی انگیخته. ببینیم آقای نصیری، شما در کنفرانس افق نو در پاییز 98 مهمان ایشون بودین در کنار بسیاری از آدم‌های یهودی ستیزی که در اون کنفرانس بودن و یا کنفرانس‌های مشابه. ببینیم که چه میگفتید. وقتی هم میگم یهودی ستیز منظورم ضد اسرائیلی نیست، به معنای خود یهودی ستیزی. این فیلم رو میذارم که ببینین. آقای نصیری ببخشید، من از اون مجریان نیستم که شما بگید و من گوش بدم و تایید کنم و قدردانی کنم. من حرف شما رو به چالش میکشم و این نتیجهشه. استاد طالبزاده 8 سال پیش این کنفرانس بنیاد نهادن، شاید فکر نمی‌کردن که بعد از 8 سال این کنفرانس و جریان تبدیل به یک درخت هومن بشه. ما در این 8 سال شاهد اتفاقات بسیار خوبی در جهان و منطقه بودیم که مهمترین اون. دقت کردین؟ تو همون سالهایی که شغل دولتی نداشته ولی شاهد اتفاقات در منطقه بوده و خیلی هم خوشحاله. یعنی داریم از سالهای حرف میزنیم که صدها هزار کودک و مردم سوریه قربانی جنگ طلبی و فعالیت‌های جمهوری اسلامی در اونجا شدن و بسیاری اتفاقات دیگر که همه شما میدونید. ایشون داره از اونا یاد میکنه. حالا دیگه سال 98 دیگه هنوز ایشون از تاجزاده تا شاهزاده رو نگفته. دوستان انتظارتون رو بیارین پایین، گوش بدین. دست گلوبالیست ها و امریکایی‌ها غربی‌ها در سوریه بود. من فکر می‌کنم که در چند سال آینده ما شاهد
چین، روسیه، سوریه، لبنان و کشورهایی که در واقع مقابل هژمونی امریکا نیستند. خبرهای خوبی به نظر من ما در انتظارشیم، از جمله این خبرها از ناحیه دفاع جانانه مردم یمن در مقابل حوثی‌ها رو میگم، سورپرایزهای بیشتری خواهیم دید از سورپرایز چی بیشتر از این که الان شما مهمان منی؟ بسیار اساسی در دنیا ایجاد کنه. تحول به این میگن ظرف چند ماه ایشون متحول شده، بعد ظرف چند سال ایشون یهو مهمون برنامه ما میشه چون در کانادا زندگی میکنه. شما که اینقدر علاقمند بودین به این کشورهای دوست، چرا مثلا الان نرفتین یمن؟ حالا چی میشه میرفتین یمن؟ اصلا این سلسله جنبان دستش نمیرسید اونجا به شما. واقعا من جای شما بودم میرفتم پلا همون حوثی‌ها، تو شما رو هم میشناختن و همه اینا. و اما من خیلی مشتاقم وقتی من شما رو در یک همچین کنفرانسی میبینم، واقعا برام سوال پیش بیاد که آیا شما صادقانه فکر نمی‌کنین که بهتره که نظرتون راجع به قانون کانادا عوض کنین؟ یعنی واقعا بعد این نظرتون راجع به این قانون چیه؟ دولت کانادا این قانون را که تصویب کرده قانون خوبی است، قانون بدی نیست واقعا. یعنی اگر کسانی در جمهوری اسلامی مسئولیت بالا داشتن حالا از ایران فراری شدن، خیلی هاشون احتمالاً با ثروت‌های هنگفت اومدن اینجا، باید باشون برخورد بشه، باید باشون مقابله بشه، باید دولت کانادا اجازه نده که اینا از این فرصت استفاده کنن. این قانون باید یک استثنایی داشته باشه. یعنی اگر کسی از جمهوری اسلامی جدا شد در یه مقطعی و در خدمت مبارزه قرار گرفت، کنار مردم قرار گرفت و گذشته همراهی خودش با جمهوری اسلامی خاص جبران کنه، این باید یک استثنایی برای این قانون. حالا اینجوری که شما میگی در واقع اگه یکی همون روز قبلم به پیونده به اپوزیسیون در واقع و بیادش توی کانادا، دولت کانادا باید بگه شما این فرصت رو دارید. دولت کانادا یه قانونی گذاشته برادر من، امثال شما رو نمیخواد ویزا بده. خب برین یه جا دیگه. من از شما میپرسم چرا نرفتی یمن؟ این جواب میدی به من که این قانون خوبه ولی باید استثنا داشته باشه. شما همه دنیا هم میخواین راه داشته باشین برین. خب ده ول کنین، 40 سال ایران رو داشتین دیگه، چند سالی هم بگردید دور جهان. مثل خیلی هایی که تو سن خیلی پایین تر از شما با ترس و وحشت خیلی بیشتر از آنچه که شما حدس بزنی به قول خودتون در همه سفراتون یه بارم شما نگران دستگیری نبودین چون میدونستین با شما برخوردی نمیشه. پشتتون گرمه، تاکید میکنم پشتتون گرمه. نمیشه که دستاوردهای جهان بشری استفاده کنی که 40 سال حداقل شما داشتی علیش مینوشتی. برین تیترای کیهانتون رو نگاه کنین. این مهدی نصیری در کیهان، البته قیافه اینجاشو که میبینین تازه میفهمین که اینا چقدر اینا هم وحشتناکای اون موقع بودن. اینا هم وحشتناکا بودن. الان ریشا که سفید میشه یه مقدار دیگه جامعه هم فکر میکنه باید ترحم نشون بده. اینا تا جایی که قدرت داشتن در خدمت حفظ این نظام اعتقاد داشتن و کار کردن. حتما همه برای منافع شخصی پول و غیره نبوده و چون اعتقاد داشتن تا تهش رفتن، هر جنایتی سرپوش گذاشتن برای اینکه حرف آقا پیش بره. درست آقای نصیری؟ خب این مطلوب آقای خامنه ای بود، این اتفاق در کیهان. عرضم به حضور شما که خب بعد مثلا در ماجرای تهاجم فرهنگی که پروژه آقای خامنه ای بود و بحث فرهنگی شروع کرد، خب کیهان خیلی قوی اومد در نقد مسائل فرهنگی و غرب و روشنفکران و اینها، مرتب بود دیگه. خیلی عذر میخوام، اسنادی که من نشون میدم و فیلمایی که من نشون میدم و شما نمیبینید، من لینکاشو براتون میفرستم، لینک برنامه رو به دستتون میرسونم، شما بتونین این اسناد رو نگاه کنین و اگه احیانا خدایی نکرده جایی جعلی چیزی میبینید
به ما اطلاع بدین، چون الان چشم خورد به اینکه تیتر مال شما هم کم جذاب نیست. مذاکره با آمریکا صلابت انقلاب و نظام را خواهد شکست. آقا شما بودین که این مملکت رو به این روز رسوندین. حق دارن مردم به شما بی اعتماد باشن؟ حق داره سلسله جنبان که اینا رو مطالعه کرده احتمالاً بیاد و بگه نه شما نمیتونین، با ترویج فرهنگ مسئولیت کنین و باید پاسخگو بشین. در دادگاه میتوان این بحث را مطرح کرد، اصلا در فضای رسانه‌ای کانادا میشه مطرح بشه و باید پیگیری کرد که به پارلمان کانادا مثلا گفته بشه که شما باید برای این قانونتون یک استثناء و تبصره‌ای بذارید. در واقع شما میگین که باید شما رو استثناء میکردن. خب شما هم البته عادت داشتین که همیشه استثناء باشین و باهاتون خیلی ویژه برخورد بشه. من حق میدم و یهو آدم میگن گهی پشت بزین و نه اونو نمیخواستم بگم، ولی بالاخره شما الان یه جوری جایگاهتون عوض شده دیگه. همیشه عادت داشتین استثناء بدونن شما رو، اما این قانون کانادا هیچ استثنایی برای شما قائل نشد. آقای نصیری میشه لطفاً برای بینندگانمون توضیح بدین که این اقدام این خانم یا آقای سلسله جنبان چه مشکلاتی احیانا برای شما به وجود آورده؟ ما نمیدونستیم، بنده نمیدونستم که اداره مهاجرت ویزای بنده و خانمم رو باطل کرده. به ما اطلاع سریع و مشخص ندادن. حالا شاید احتمال میدادیم ولی چیز مشخصی به ما نگفتن که ویزا باطل شده. چی شد؟ کی فهمیدین که ویزاتون باطل شده؟ حدود 3 هفته پیش بود. خانمم من بلیط گرفت که بیاد کانادا، به من ملحق بشه اینجا. فرزندم میتونم تصور کنم احتمالاً چمدون پر، زرشک، زعفرون، پسته، واقعا خیلی آدم اذیت میشه. سماق، همه اینا رو هم داشتن می آوردن. چقدر خوشحال بودیم، چقدر دیدار خوبه. نه من میدونم، من خوب میدونم از همه اون سالهایی که شما قدرت داشتین میدونم که دوری یعنی چی، در نوجوانی و جوانی خانوادت رو از دست دادن یعنی چی. شما فکر میکنین آقای نصیری این داستان این که این خانم شما اومد سوار شد و غیره خیلی ناراحت کننده است؟ میخواین تکرار کنین بگین که ببینیم قلب این ملتی که در بدبختی و رنج داره زندگی میکنه چقدر از این داستان شما ممکنه به درد بیاد؟ بفهمید. عرض کنم که خب با پرواز اماراتشون آمد دبی، 18 ساعت تو سالون ترانزیت دبی اونجا باید صبر میکرد. اومد سراغ پرواز لوفتانزا که بیاد فرانکفورت و از اونجا کنگلی. اعلان لوفتانزا چک کرد با سیستم ویزای کانادا و اونجا به خانم گفتن که ویزای شما باطل شده و شما نمیتونید برید. حالا دیگه بالاخره ایشون برگشت ایران، ویزای منم باطل شد، من امکان سفر به خارج از کانادا ندارم. حالا یه تنظیمات دیگه هم فراهم کردن. بله این یعنی مونیخ نیومدین هم همین بود دلیلش دیگه، نه؟ دوستان حقوق بشری، این مبارزان چی بگم صادق و راستی علیه جمهوری اسلامی، نتیجه فعالیت حقوق بشریشون این بود. یعنی من واقعا برام سواله که خب چرا نمیرین یه کشور دیگه، یه جای دیگه برین؟ حالا ای کانادا با این قوانینش شما رو نمیپذیره. اجمالا این که باید ما دادگاه بریم، دادگاه که تشکیل بشه من نمیدونم. در دادگاه این بحث‌ها و این نکته‌ها مطرح میشه. حتی اگر در دادگاه رأی دادگاه این باشه که من مسئولیتی که در جمهوری اسلامی داشتم که اون تاریخ گفتم مسئولیت بالایی بوده، دوباره این بحث مطرح میشه که اخراج من از کانادا، دیپورت من از کانادا، بازگرداندن به ایران. حالا حتی اگر بنده به ایران باز نگردم، اگه نتونم در یک کشور امنی
در واقع شما البته سریع حرف نمیزنین، چرا؟ یعنی چی اگه من نتونم به ایران باز بگردم؟ شما اگر اونجا ویزا نشه باشه خب باید باز بگردین، مگر اینکه احتمالاً تقاضای پناهندگی سیاسی بکنین و به ایران باز نگردین. جریان چیه؟ چون شما البته کسر شأنتون هم هست تقاضای پناهندگی بدین، بعد یه مدتی هم باید از عیال خانم فرشته مزینانی دور باشین تا بعد از پذیرش پناهندگیتون و بقیه مراحل اداریشون بتونه وارد خاک کانادا بشه، و این دوری برای شما که همیشه میتونستین ایشون رو با خودتون در سفرهاتون ببرین حتما سخت است، من اینو میفهمم. اما سوال اینه که خب چرا نمیرین به یک کشور دیگه؟ امریکا یا اروپا قرار باشه کشور دیگه باشه، باز اونجا تامین جانی من ندارم. اوا یعنی ما الان اینجا تامین جانی نداریم. البته که شما بهتر از هر کسی میدونین که جمهوری اسلامی به ویژه در خاک اروپا دهها و صدها ترور رو موفق و ناموفق انجام داده و عده زیادی رو به کام مرگ کشونده. شما خوب اینو میدونین. خب شاهزاده داره تو آمریکا پس زندگی میکنه، یعنی جای غیر امنه. خب نکنین این کار، اگه واقعا جای امن‌تری هست ایشونو ببرین. چرا این فکر رو میکنین؟ چرا شما فقط و چرا اینقدر برای شما ناامنه؟ همه جا جز کانادا که به عنوان پایتخت حضور عوامل و عناصر رژیم جمهوری اسلامی شناخته میشه رو آقای نصیری چرا شما امن میدونین و جاهای دیگر رو ناامن؟ چرا جاهای دیگه ناامنه؟ هسته های تروریستی جمهوری اسلامی در سرتاسر دنیا فعالن. الان گرفتم. در واقع شما تامین جانی نداری، اگرم بخوان برگردونن تو ایران میتونین نرین، به کشور دیگه هم حاضر نیستین برین. خب خیلی واقعا شرط سختیه. من همه جا بنبسته به جز این که همونجا احتمالاً تقاضای پناهندگی بدین. اونجا به استناد همون قانون کانادا میشه درخواست کرد که من در کانادا بمانم و از کانادا اخراج نشم. در واقع شما میتونین این چیزی که دارین میگین میتونین بمونین، یعنی پناهندگی بگیرین بمونین. پس اینو بلند بگین لطفاً که این هی میان مینویسن آقا اینو میفرستنش ایران اعدام میشه، شما به سیستم قضایی جمهوری اسلامی دارین اینو پس میدین. حداقل خود ایشون بهتر از هر کسی، آقای نصیری بهتر از هر کسی شما میدونین که شما راحت میتونین اونجا، علیرغم این که البته بعضیش به خوبیه، ویزای قانونی و پرواز قانونی و آمدن همسر بلا فاصله با چمدونهای پر و کارهای اداری اونجا انجام شده و ایشون بتونه بیاد، شما کار رسانه‌ایتون رو اینجا در خدمت پیشبرد سیاست پیوند بخشی از حاکمیت و روحانیت و سپاه با سامانه رو انجام بدین و ایشون بره ایران، بیاد گاهگاهی کارهای اداری رو بکنه، به خانواده سری بزنه و احیانا مایحتاج این ور رو و یا اون ور رو تأمین بکنه. این بهترین حالت بود. منم میفهمم آقای نصیری، در واقع عصبانیت شما رو هم میفهمم. به نظر شما انگیزه این افراد برای اینکه این کارو بکنن چی بوده واقعا؟ یعنی این سلسله جنبان چرا این کارو کرده برای علیه شما و در واقع ویزات باعث شده ویزاتون لغو بشه؟ برای ما توضیح بدید، چون برای بینندگانمونم خیلی مهمه، چون دقیقاً به دلیل همین حرفایی که از سوی شما و سامانه علیهشون منتشر شد فکر میکنم خیلی عصبیت رو در درون سامانه و از سوی شما تقویت کرد و فضای خوبی ایجاد نشد برای بحث حول این که کی مسئول چه کاری و چگونه باید پاسخگو بشه. برای همین میخوام دوباره ازتون بپرسم که کی بود مسئول این قضیه؟ کسانی که یا اون خانومی که سلسله جنبان این کار بود و پیگیر این کار بود. ببخشید آقای نصیری، چون دیگه چند بار تکرار کردین، من اجازه میخوام که معرفی کنم که این فرد کیست. خب آقای نصیری، چون چندین بار تکرار کردین، من معرفی میکنم این فرد کسی نیست جز اون سلسله جنبان که شما میگی و اسم نمیبری و البته من کاملا درک میکنم. شادی صدر هست، وکیل و حقوقدان که
اتفاقا سابقه طولانی در حوزه دادخواهی داره. من نمیخوام واردش بشم، ولی فکر میکنم که برای شما سنگینه که اسم ایشون رو بیارین، چون بالاخره ایشون نه رانت دولتی داشته، نه مورد عطوفت رهبری نظام بوده و به هیچ حزب و دسته نه در داخل ایران نه در خارج ایران وابسته نبوده و یهو بیاد و بعد از این همه کارهای دیگه‌ای که کرده در خفا بیاد و یهو مسئله ویزای شما رو بررسی بکنه. نه خودش کاناداست، نه باید قوانین کانادا رو بشناسه، نه چیزی. بعد یهو اون میشه کسی که باعث لغو ویزای شما. من این عصبانیت رو میفهمم، اما توجه بکنید که و خواهش من اینو درک بکنید که اگر چنانچه این کار رو نمی کرد به تمام آنچه تاکنون نوشته و همینطور کارهای عدیده‌ای که در رابطه با موضوع شناسایی ناقضان حقوق بشر کرده وفادار نبود. موضوع دادخواهی و پاسخگو کردن افراد آقای نصیری این نیستش که مکانیکی این آدم رو بیاری، حتما هم باید انقلاب شده باشه، حتما هم باید داخل کشور باشه، اینا رو بیاری و در مقابل دادگاه بشونی. موضوع دادخواهی امری مربوط به اکنون و حال است، از همین امروز، حتی امروز دیره. یعنی شما نمیتونید ادعا بکنید که بمونه برای بعد و فعلا اجازه بدن که شما به مبارزات رسانه‌ای خودتون ادامه بدین، مبارزاتتون رو در خارج از کشور پیش ببرید. میتونم بپرسم آیا تلاشی هم کردین که این همه خشمتون رو علیه این به اصطلاح سلسله جنبان نشون بدین؟ ممنون میشم یه توضیح در این رابطه بدین، ولی صادق باشین ها. من جز صداقت در این برنامه از شما هیچی ندیدم. ادامه بدین. اون کسی که ظاهرا میگونه که من دیدم در فضای مجازی کسانی به طور مستند مطرح کرده بودن که این افراد فاند میگیرن، پول میگیرن از سازمان‌ها. یعنی روش این که شما علیه اینا بتونین در دفاع از خودتون حرف بزنین اینه که راه افتادین ای گفتین اینا فاند میگیرن، اینا انگیزه شخصی دارن و اینا. من فقط میخواستم بگم که اگر دوستان عزیزم که دارن این برنامه اگر جایی رو میشناسن که برای چنین کارهایی فاند میدن، آدرسشو برای من بفرستن، برای اینکه اتفاقا بسیار نیاز هست که در این رابطه از وکلای بین‌المللی بشه کمک گرفت و این وکلای بین‌المللی قطعاً مجانا و برای رضای خدا کار نمی‌کنن، برعکس ما که با توجه به اعتقاد و فعالیتمون علیه جمهوری اسلامی و نیاز پیشبرد این مبارزه دلایل شخصی برای ادامهش داریم، انگیزه‌های خودمون رو داریم و به همین دلیل خواهش من اینه اگه کسی جایی رو میشناسه که چنین منابعی میشه تأمین کرد برای ادامه گسترده تر این مبارزه با ما تماس بگیره. و اساساً خیلی جالبه باز فاند بگیره دستگاه بیت رهبری هم اومد این داستان آنی که به ما ده کلا ده نکنید این کارو. همتون بخواد پرونده هاتون رو، البته الان داره دولت کانادا به مورد شما رسیدگی میکنه، بقیه هم احتمالاً به موقع در جاهای دیگری بایستی پاسخ بدن. خب بفرمایید آقای نصیری، ببخشید قطعتون کردم، ولی این جریان فاند خیلی جالب بود که گفتید، چون پرسیدم که با چه روشی شما خشمتون رو پیاده کردین و اینقدر صادقانه واقعا دارین توضیح میدین. چی یعنی چه انگیزه‌ای پشت این قصه بود؟ یعنی اینها نمی‌دیدن، مطلع نبودن که بنده 8 سال هست که ببین آقای نصیری، مشکل شما اینه اولا 8 سال که داری میگی باز دوباره داری سالا رو قاطی میکنی ها. 8 سال که داری میگی جریان بیروت رو کردم ها. رفتی با اون آقای طالب زاده که میگه استاد طالب زاده، رفتی اونجا کنفرانس از حوثی‌های یمن دفاع میکردی، دنبال خبرهای خوش در منطقه بودی. منظورت 7 اکتبر بود؟ از اون موقع پیشبینیشو میدونستی؟
خبرهای خوش تو منطقه چی بود که شما میدونستی دیگران نمیدونستن؟ نگو 8 سال، تصحیحش کن. عرض کنم که 6 سال، بیش از 6 سال هست که دارم با جمهوری اسلامی مبارزه میکنم، دارم مقابله میکنم. اوکی بکن. چرا این کار انجام شد؟ حدس من اینه که انگیزه اصلی برمیگرده به مواضعی که من در قبال جریان پادشاهی خواهی و شخص شاهزاده رضا پهلوی داشتم. آها، این خیلی خوبه. در واقع به جای این که بگه من تو این مخمسم به خاطر آن چیزی که 40 سال بودم، میگه من تو این مخمسم واسه اون چیزی که تو این 1 سال 2 سال آخر هستم. در واقع سایه میندازه روی اون 40 سال و یه عده طرفداران بی سواد این سامانه رو که نمیفهمن دادخواهی چیه، نمیفهمن قوانین کانادا چیه، میریزه که تا دلتون میخواد فحش جنسی بدن، تا دلتون میخواد تهدید به تجاوز و کشتار بکنن، تا دلتون میخواد خبر و سوالهای دروغ و غلط بکنن و فضا رو بگن خاوری رو چرا نگرفتیم. درست آقای نصیری؟ تحریک کردین دیگه، بسیج کردین، گفتی خاوری رو چرا نگرفتین. هی توضیح داده شد که بابا جون خاوری دارای ملیت کاناداییست، تبعه کاناداست در حال حاضر و این برای کسایی است که میخوان ویزا بگیرن وارد بشن یا با ویزا وارد شدن. میفهمین اصلا؟ و الا در موردش صدق میکرده. یعنی اگه خاوری همین امروز میومد اونجا این در تو باش صدق میکرد این قانون. یا مثلا میگن گنجی رو چرا تو آمریکا نمیگیرین؟ اصلا چرا به ما میگی؟ این گفت سامانه خیلی متشکله، خیلی وضعش خوبه. خب سامانه بگین تو آمریکا. حالا ضمن این که این امکانات در بسیاری از کشورها نیست، امکان محاکمه، امکان پاسخگو کردن و غیره. این هم قانون کانادا در ارتباط تروریستی شمردن جمهوری اسلامی این امکانو در اختیار قرار میداد که در همین حد پاسخگو بشه آقای نصیری، و اینکه جامعه بحث کنه سر پاسخگو کردن، بحث کنه سر اینکه کسی که میاد میپیونده یک کلمه راجع به حقایق اون سالها نمیگه، یک کلمه جمله‌ای نمیگه که اساسا نشون بده چه نقشی داشته در این سیستم جنایت و هنوز داره سفیدشویی میکنه، از کارهای خودش تعریف میکنه، از انگیزه های خودش تعریف و دفاع میکنه در تمام این 40 سال. بعد آقای نصیری، این تلاشی که شما کردین برای اینکه کسی که از شما یک شکایت ساده در کانادا کرده رو اینجور تخریب بکنید و بسیج بکنید، بعد فکر نمی کنید فردای روز شما هیچ شاکی خصوصی نخواهید داشت، چون با این جوی که راه انداختی کسی جرئت نمیکنه علیه شما شکایت کنه. دم و دستگاه هم که پشتته سامانه و خلاصه همه چی جوره. بعدم میریزن میگن که این کاری که شما که این باعث شد دیگه کسی ریزش نکنه. آقا ریزش بکنین، توی اون جامعه به کارتون ادامه بدین، مبارزه کنین، اسلحه زمین بذارین، اعتصاب کنین، بیاین از پادگان ها و پایگاهاتون بیرون، استعفا بدین تا ما بفهمیم یه هزینه انقدی میدیم. همین که ریزش میکنن میخوام بدون بیان یا سر از واشنگتن در بیارن یا از پاریس در بیارن یا از کانادا. نزیز جان، تا جایی که ما بتونیم، من اینو میتونم با قطعیت بگم، تا جایی که به عدالت برای ایران، به شادی صدر، به من، به بسیاری دوستان دیگه که تو این حوزه کار کردن، تو این سالها فعالیت کردن و زحمت کشیدن برمیگرده، استثنایی برای این که پاسخگو بکنن وجود نداره. متعلق به سامانه باشین و حمله کنین یا یه فردی باشین که به هیچ جایی تعلق نداره. دفعه اولم نبوده که در کانادا افرادی پاسخگو شدن با 10 عنصر وابسته به جمهوری اسلامی که سالها داره مقامات بالا بودن، پرونده‌هاشون در حال بررسی است اونجا.
کسایی که میادن این کارا رو میکنن که هیچکی فلان نشه، اینا میخوان چرخه خشونت ادامه پیدا کنه. خب این استدلال کهنه شده ایه. فکر میکنم خیلی بیشتر از آنچه که شماها ادعا میکنین مجموعتون طیفی که مخالف این سیاست پیشبرد یا ترویج فرهنگ مسئولیت هستند، بخش اعظمشون مخالف اعدام، مخالف قتل دولتی، مخالف مجازات های وحشیانه و ضد بشری هستند. پس به ما نگین که اگه کسی رو پاسخگو کنین دوباره چرخه خشونته. چرخه خشونت اون وقتی تکرار میشه که شما خودتون رو بزنین به نفهمی و به خواب، به روی خودتونم نرین، برای مهدی نصری بشینین دست بزنین در جایی که یه عالمه آسیب دیده و یه عالمه کسایی که این جنایات رو دیدن اگه خودشون لمس نکردن. بعد بشینین کنار یه عده که تازه دیروز از سپاه جدا شدن، تو بسیج بودن، یا کسانی مثل مهدی نصیری. اینجاست که این چرخه احتمال تکرارش به شدت دیده میشه، جایی که رو موضوع اصلا کار نشده، جایی که اصلا این حقایق برملا نشده، جایی که آدم ها یاد نگرفتن عقوبت تصمیم امروزشون رو تحمل بکنن. اتفاقا باید اون کسایی که هستن بدونن هر روزی که بیشتر میبونن جرم خودشون رو به تبع اون مجازات خودشون رو سنگین تر میکنن. شما دارین تبلیغ میکنین همین امروز هم بکشین، مسئله نیست. آقای نصیری چرا اصرار دارین که بگین که لغو ویزای شما و احتمالاً تقاضای پناهندگی گرفتنتون اونجا به نفع جمهوری اسلامیه؟ چون هم میگین این کارا به نفع جمهوری اسلامیه. کسی اپوزیسیون باشه، حالا چه جمهوری خواه یا حتی بعضی از پادشاهی خانم اخیراً مثلا آدم احساس میکنه که یک جنبه ستیزی جویانه دارن دنبال میکنن. آدم همینجوری که فکر میکنه نمیتونه بپذیره که این نوع حرکات واقعا به نفع ایرانه، به نفع مردم ایران و علیه جمهوری اسلامیه. این قابل قبول نیست. نه، واقعا قابل قبول نیست، برای اینکه شما معیار یا اون در واقع معیار اندازه‌گیری یا میزان این هستین که کدوم مبارزه علیه جمهوری اسلامیه. اگر شما در واقع تعیین کنین همون چیزی که شما میگین، چون شما اینجا چون دیگه مبارزه علیه جمهوری اسلامی، شما خود جمهوری اسلامی بودی 40 سال نماینده ولی فقیهش بوده در دوره‌های مختلف، 40 سال مورد اعتماد شده، بعد میگه که کاری که علیه من شده علیه جمهوری اسلامی نیست. هنوزم اصرار دارین روی این حرفتون، چون مردم این چیزی که دیدن دیگه استدلال شما برای این که بگین شما خیلی استثناء بودین و چون پادشاهی خواه بودین شادی صدر این کار کرده دیگه برد نداره. اما هنوز هستین روش. ازم حضور شما که من باید به اینها این نکته را بگم که واقعا اگه بنده کنار جریان پادشاهی قرار گرفتم، اگر کنار شاهزاده رضا پهلوی قرار گرفتم، اصلا مسئله ارق قبیلگی و دوستی و زد و بند و این حرفا نیست که خیلی وقتا تو عالم سیاست اتفاق میفته. خب خیلی وقتا در عالم سیاست اتفاق میفته، ولی ما شما رو متهم به آنچه که امروز به دلیل آنچه که امروز بودید که علیهتون کسی شکایت نکرده، شما رو به دلیل آنچه که اون 40 سال بودید شکایت کردن. یکم هی موضوع عوض نکنید، چون اتفاقا این شک رو بیشتر ایجاد میکنه که هم زدن اون 40 سال چی ممکنه به ما بگه و آیا واقعا پایان دادن به اون 40 سال دلایلی داشته که باید ازش وحشت کنیم؟ یعنی عواقبی هنوز در انتظار کارهای در انتظار ما هست در نتیجه کارهای شما؟ هنوز نمیدونیم، هیچی نمیدونیم.
ما ولی میخوایم بدونیم، میخوایم حقیقت رو بدونیم. آقای نصیری وقت برنامه کمه، داریم به پایان نزدیک میشیم. سوال من از شما اینه که حالا اگه بخواین یکم مثبت ببینین این داستانو، یعنی مثلا فکر کنین که خب حالا این اتفاق افتاده، ببینم چجوری میتونیم نگاه کنیم بهش یه جوری دیگه. مثلا شاید بگین برای دادخواهی خوب بوده، خوب این بحثا میشه، من دوست دارم که جامعه پرسشگره، من دوست دارم مردم حقیقت رو میخوام، من خودم اصلا میخوام شروع کنم اگه میگین کمیته تحقیقی درست شه در مورد من کاملا پاسخگوام. اگه فکر میکنین باید کسانی از من مصاحبه بگیرن، سوال کنن راجع به نقشم، راجع به هر چیزی، من حاضرم. واقعا این خیلی رویکرد مناسبیه. فکر کنین میتونین اینو بپذیرین یا پیشنهادتون در مجموع چیه؟ حالا من یه نکته اینجا براتون بگم که ما خیلی وقتا یه چیزایی را شر میدونیم اما واقعا خیره، یا اصلا ممکنه جنبه شر هم داشته باشه، یا حرکتی که کسی میکنه علیه انسان، علیه جریان شر هست، مثلا مزاحمت درست کنه، مسئله درست کنه، مشکل درست کنه، اما بعد نگاه میکنیم میبینیم عجب چه ابعاد خیلی هم داشته. حالا تو همین بحث دوستان دیدین ابعاد خیرم داشته، انقدر بد نگین، واقعا گوش بدین ببین آقای نصیری خوشش داره میخنده. آی بارکلا. درسته که یک مشکلات برآورده ایجاد شد، خانم من اجازه پیدا نکرد اینجا به من ملحق بشه، اینا همش درست. ولی سه تا دستاورد مهم این حرکت که اینا کردن برای مبارزه ما داشتیم. این نگفت اینو به نفع جمهوری اسلامیه؟ میگه 3 تا اتفاق افتاده که نشون میده که به نفع مبارزه ما بوده. آقا چی داری میگی تو یه مصاحبه واقعا؟ ببینیم این 3 تا چیه. اولین دستاوردش اینه که مردم ایران تو این حرکت ها موفق میشن بین دوست و دشمن تفکیک قائل بشن. یعنی الان مردم ایران فهمیدن شادی صدر که اومده میگه بیا تعریف کن اون موقع چیکار میکنی، و دولت کانادا که به احترام ظاهرا لااقل به احترام دفاع از کشته شدگان و قربانیان جمهوری اسلامی این قانون رو گذاشت. خب این که خوبه، کاش تو آلمان هم این قانون بود. حالا این قانون رو گذاشتن، شادی صدر استفاده کرده، مردم فهمیدن شادی صدر دشمنشونه، مهدی نصیری دوستشونه، همون که مورد عشق و مهر رهبری جمهوری اسلامی بوده. مردم در این ماجرا فهمیدن این دوستشونه. شما میفهمین چقدر توهم دارین به خودتون؟ تازه مردم فهمیدن این سامانه وضعش چیه. اگر میخواین اینجوری ببینین این ورش هم ببینین که شما ناراحتید از یک پاسخ دادن به یک افسر اداره مهاجرت در تو وضعیتتون، تاب نمیارین. چجوری شما میخواین پاسخ بدین در تو جنایتتون؟ چجوری فلان فرمانده سپاه که فردا QR کد میزنه حاضره اساسا که پاسخ بده و عواقبش هم بپذیره، در صورت که لازم بشه مجازات هم بشه؟ چی شد؟ هرچی از این اتفاقات بیفته راه ما برای آینده هموارتر میشه. دوستان کسانی که میایین فوش میدین شنیدین، هرچی از این اتفاقات بیفته راه اینا برای آینده هموارتر میشه. لطفا در موارد بعدی از سر تا پایین سامانه حواستون باشه که ما داریم راه مبارزه رو برای شما هموار میکنیم. خب بقیه سودتون چی بوده؟ بفرمایید. این نوع حرکت ها به انسجام بیشتر جریان پادشاهی هایی انجام میده. واقعا پس دیگه بیشتر میشه دیگه وقتی که احساس کنن شما در واقع شمشیر رو از رو بستن، یک کسانی با قراردادی تمام میخوان علیه یک جریان فعالیت کنن، احساس میکنن که عجب راهشون لابد درست دیگه. یکی از نشانه‌های درست بودن راهشون هست که کسانی با انگیزه‌های مادی، با انگیزه‌های شخصی، با دقت کردین؟ انگیزه‌های مادی.
باز دوباره به روش قدیمی خودش برگشته و اتهام و افترا و پرونده سازی میکنه و مرعوب میکنه. باز بی سند حرف زدی ها. ادامه بدیم، بفرمایید دیگه چه منافعی داشتی؟ چقدر سود بردین شما از این اقدام این سلسله جنبان؟ نگفته بودین؟ دستاورد سوم که این بیشتر برای شخص بنده بوده و البته به نفع مبارزه است. بنده یعنی شما منفعت شخصی هم بردی؟ حالا میگی حالا به نفع مبارزه هم بوده. حالا بگوینیم چی بوده؟ دوستان بسیار زیادی پیدا کردم که این ماجرا از سراسر دنیا پیغام‌های دوستی که آمد، پیغام‌های همیاری که آمد، همدردی‌هایی که شد فوق‌العاده بود و من دوستان جدید پیدا کردم. یعنی به اینها مرتبط شدیم، در ادامه مبارزه هم مسیر رو ادامه میدیم. این خیلی نکته مهمی به نظر من بود. به نظر من حالا اگه از کسی هست، حالا از ما که نه، از اون سلسله جنبان که نه، ولی اگه از کسی میخواین قدردانی کنین، این تریبون در اختیار شماست. از همه کسانی که توی این ماجرا پیغام دادن، همدردی کردن تشکر کنم. از عموم افراد در خصوصی من در تلگرام پیغام دادن، در اینستا پیغام دادن یا در یوتیوب پیغام دادن. مشخصا از دفتر شاهزاده عزیز، شاهزاده رضا پهلوی تشکر کنم که پیگیر بودن، مسئله رو دنبال کردن. چقدر خوب، چقدر خوب. خیلی واقعا این باعث خوشحالیه که بشنویم که این کارا شده. خب دیگه چه کارایی شده آقای نصیری؟ دفتر شاهزاده خیلی فعال بودن در مورد شما. من فکر کنم به خاطر خودتون نبود. آقای کنگرلو میگه شما این سری ارتباطات دارید با این بدنه روحانیت و سپاه و فرماندهان سپاه و غیره که اونه که شما رو برای سامانه جذاب میکنه. در واقع شما هم مثل مهدی با ادعای ارتشی اونور، لشکری اونور، اومدی جلو تو سامانه و مرتبت میخوای. این چیزی که ما شنیدیم. ما برای همین آقای مهدی نصیری آدمی میشه که باید براش هزینه کرد و سامانه این تصمیم رو میگیره و این تشخیص رو میده. درست میگم آقای نصیری؟ الانم دارم میبینم خیلی سرحالی. در جریان عرض کنم وکالت کمک کردن و دارن موضوع رو دنبال میکنن. من در جریان وکالت کمک کردن و موضوع رو دارن دنبال میکنن. چه خوب، چون دفتر شاهزاده فکر نکنم راجع به کیانوش سنجری پیگیر بودن، اکتیو بودن، کاری کردن. فکر نکنم در مورد صبا بختیاری هم پیگیر بودن، کاری کردن. حالا به شکل سامانه به نظر میاد طمع کرده و شما رو به عنوان یه عنصر کلیدی جدی گرفته که البته شما آدم کم اهمیتی نیستین. بالاخره مورد اعتماد رهبر بودن یه امر تداوم داره. انشالله رهبر بعدی هم شما رو همینقدر مورد اعتماد بدونه که اون یکی و خلاصه زندگی خوبی داشته باشین. ولی بفرمایین که جملتون رو تموم کنین، وقت دوستان بیشتر از این نگیریم. آیا کار دیگه ای هم دفتر شاهزاده برای شما یا خود شاهزاده کردن؟ دوستان شاخص شاهزاده در امریکا، در کانادا، در اروپا پیگیر بودن، این مسئله رو دنبال کردن. در جریان عرض کنم وکالت کمک کردن و دارن موضوع رو دنبال میکنن. من از همه اینا سپاسگزارم. همون که عرض کردم این خودش یک بهانه‌ای شد برای اتحاد بیشتر و برای اتفاق بیشتر. خلاصه چه عرض کنم، گفت که ارز خود میبرید و زحمت ما میدارید. این جنبندی این ناراحت شدم آیه نصیری. با وجود اون سه نکته‌ای که گفتید و در واقع دستاوردهای این جریان بودن، اما همچنان میبینم که عصبانی هستید، دلخورید و من عذرخواهی میکنم که با وجود این مصاحبه رو با شما انجام دادم و اینم یکی از دستاوردهای این جریان بود که بالاخره من تونستم از شما چند سوال بکنم و متاسفانه جوابهاتون هیچ کدوم باعث نشد که بینندگان ما، خود من، در شما صداقت یا نقطه‌ای ببینیم که احساس کنیم واقعا میخواید
نوری بتابانید بر تاریکی و بر حقیقت. نصیری ادامه بدین، پایان برنامه نزدیک میشین. تجارت حقوق بشری است که کسانی خواستن این ماجرا رو انجام بدن. من چه واژه‌ای دستگاه اطلاعاتی شما ساخته بود؟ بیزینس، کاسبی حقوق بشر، کاسبی خون. هر کسی که صدای قربانیان شد این انگو خورد تا دیگر کسی به این حوزه وارد نشود. هر چه میخواهد دل تنگت بگو آقای نصیری. از این حرفا ما زیاد شنیدیم. دوستانی مثل ما هم اینا رو زیاد شنیدن. ما از این حرفا قرار نیست صحنه رو خالی بکنیم، نه؟ آقای نصیری، در آخرین لحظات برنامه میخواستم ازتون بخوام که اگه صحبتی دارین خواهش میکنم بفرمایید. سوزارم فکر میکنم که دیگه 1 ساعت هم گذشت برنامه ما. بله 1 ساعت هم گذشت. خیلی ممنون. تا همینجا هم واقعا این تریبون رو در اختیارتون قرار دادیم تا نشون بدیم که ما از انعکاس حرفهای شما و ادعاهاتون ابایی نداریم و با سوالات خوب، با به چالش کشیدنتون سعی میکنیم که روشنگری کنیم، سعی میکنیم که نشون بدیم که چگونه کسانی مثل شما حاضر نیستند کوچکترین آسیب یا صدمه یا هزینه ای رو در راه مبارزاتشون متحمل شن و این حتی اگر عدم پرواز فرشته خانم به کانادا باشد یا لغو ویزای شما برای مدتی. و البته میدونید که پناهندگی بگیرید و اونجا بمونید اگر کسر شأنتون نیست که به جایگاه کسانی سقوط کنین که در تمام 40 سالی که شما زمامدار امور بودید اینا مجبور بودن پناهندگی بگیرن. روز و شبتون خوش آقای نصیری. مرسی از شما که تا این لحظه با ما بودید. میدونم یه مقدار برنامه طولانی شد. مصاحبه با مهدی نصیری رو دنبال کردید. اگر برنامه رو دوست داشتید برای دوستانتون بفرستید، کانال رو حمایت کنین و مهمتر از همه مثل همیشه ولتاژ رو دوست داشته باشید.